در این شماره از بسته اخبار بین الملل ایسنا خبرهای از آخرین تحولات مذاکرات احیای برجام، هشدار مجدد آمریکا به روسیه درباره اوکراین، جزئیات حمله راکتی به فرودگاه بغداد و چند خبر دیگر را مرور می‌کنیم. آخرین اخبار کووید 19 در جهان. تا بعد از ظهر شنبه 9 دی، شمار مبتلایان کرونا در جهان به 307 میلیون و 800 هزار نفر نزدیک شد و تعداد قربانیان هم از 5 میلیون و 670 هزار نفر عبور کرد. تا کنون حدود 292 میلیون و 800 هزار نفر از این بیماری بهبود یافتند. همزمان با موج سهمگین اومیکرون در بسیاری از کشورهای جهان، آمارها از کاهش نسبی مبتلایان جدید در آمریکا و هند حکایت دارد. از سوی دیگر کشورهای برزیل، آلمان، روسیه، ژاپن و کره جنوبی روز جمعه از شناسایی بیشترین مبتلایان روزانه خود از ابتدای همه‌گیری خبر دادند. موج کرونا همچنین در ترکیه، آذربایجان، ارمنستان، پاکستان و عراق به شدت افزایش پیدا کرده است. ترکیه، ارمنستان و پاکستان روز جمعه از شناسایی بیشترین مبتلایان روزانه خود از ابتدای شیوع کرونا خبر دادند. در حالی که اکثر کشورهای حاشیه خلیج فارس موفق به مهار نسبی شیوع کرونا شدند، تعداد مبتلایان در بحرین به شکل بی‌سابقه ای افزایش یافته است. توقف موقت مذاکرات وین. انریکه مورا معاون مسئول سیاست خارجی اتحادیه اروپا روز جمعه اعلام کرد مذاکرات احیای برجام به طور موقت متوقف شده و تیم‌های مذاکره کننده برای مشورت به پایتخت‌های خود باز می‌گردند. مورا همچنین اعلام کرد که دور هشتم مذاکرات که طولانی‌ترین دور مذاکرات احیای برجام محسوب می‌شود، هفته آینده ادامه پیدا خواهد کرد. ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه در تماس تلفنی با امانوئل مکرون همتای فرانسوی خود بر موضع دو کشور درباره ادامه تلاش‌های بین‌المللی جهت حفظ و اجرای توافق هسته‌ای و قطعنامه 2231 شورای امنیت سازمان ملل تاکید کردند. یکی از مقامات دفتر ریاست جمهوری فرانسه نیز از احتمال حصول توافق میان ایران و قدرت‌های جهانی خبر داده است. سرگئی لاوروف وزیر خارجه روسیه و آنالنا بروک وزیر خارجه آلمان هم در تماسی تلفنی بر ادامه تلاش‌های دیپلماتیک برای احیای توافق هسته‌ای تاکید کردند. هشدار مجدد آمریکا به روسیه درباره اوکراین. جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا روز جمعه اعلام کرد سربازان آمریکایی در آینده نزدیک به کشورهای عضو ناتو در اروپای شرقی اعزام خواهند شد. تصمیمی که به عنوان فاز جدیدی از پاسخ آمریکا به حضور نظامیان روسیه در نزدیکی مرزهای اوکراین محسوب می‌شود. بایدن همچنین نسبت به حمله احتمالی روسیه به اوکراین در ماه فوریه هشدار داده است. در حال حاضر 8500 نیروی نظامی آمریکا برای اعزام به شرق اروپا در حالت آماده باش قرار دارند. آمریکا همچنین برای حل بحران اوکراین خواستار تشکیل جلسه شورای امنیت سازمان ملل متحد شده است. از سوی دیگر سرگئی لاوروف وزیر خارجه روسیه گفته است که کشورش خواستار جنگ با اوکراین نیست، اما روسیه اجازه نخواهد داد منافعش نادیده گرفته شود. موضع روسیه گسترش نیافتن کشورهای عضو ائتلاف نظامی ناتو از جمله عدم عضویت اوکراین در این ائتلاف است. این کشور همچنین بر استقرار نیافتن تسلیحات نظامی ناتو در نزدیکی مرزهای روسیه تاکید دارد. جزئیات حمله راکتی به فرودگاه بغداد. روز جمعه فرودگاه بین‌المللی بغداد و پایگاه ویکتوریا محل استقرار نیروهای آمریکایی مورد حمله راکتی قرار گرفت. طبق گزارش‌ها در این حمله از 6 موشک کاتیوشا استفاده شد که تلفات جانی نداشت، اما باعث آسیب دیدن 2 هواپیمای غیر نظامی شد. منابع امنیتی عراق اعلام کردند به محض اطلاع از این اقدام تروریستی تحقیقات آغاز شد و در نتیجه آن 3 راکت شلیک نشده در داخل یک سکوی پرتاب راکت در منطقه ابو قریب کشف شده است. طبق اعلام منابع امنیتی عراق، سرنخ‌های مهمی از عوامل این حمله به دست آمده است. تا بعد از ظهر روز شنبه هیچ فرد یا گروهی مسئولیت این حمله را بر عهده نگرفت. انتخاب توکایوف به عنوان رهبر حزب حاکم قزاقستان. قاسم توکایوف رئیس جمهوری قزاقستان به عنوان رهبر حزب حاکم این کشور انتخاب شد. پیشتر نور سلطان نظربایوف رئیس جمهوری پیشین قزاقستان این سمت را به عهده داشت. قزاقستان اخیراً با اعتراضات بی‌سابقه‌ای روبرو بوده و به تازگی به آرامش بازگشته است. رئیس جمهور قزاقستان اعلام کرده است این احتمال وجود دارد در صورت اجرایی شدن تحولات سیاسی در این کشور در پایان سال جاری میلادی از سمت رهبری حزب حاکم کناره‌گیری کند. تعلیق حق رأی بورکینافاسو در بلوک کشورهای غرب آفریقا.
به دنبال وقوع کودتای نظامی در بورکینافاسو، بلوک کشورهای غرب آفریقا روز جمعه حق رأی این کشور را در این گروه تعلیق، اما از اعمال تحریم بر آن خودداری کرد. ارتش بورکینافاسو روز دوشنبه راک کابوره، رئیس جمهوری این کشور را از قدرت برکنار کرد. طی 18 ماه گذشته منطقه غرب آفریقا شاهد تعدادی کودتای نظامی از جمله در کشورهای مالی و گینه بوده است. بلوک کشورهای غربی روز شنبه برای بررسی وضعیت بورکینافاسو پس از کودتا هیئتی به پایتخت آن ارسال کرده است.